سلام صبحتون بخیر. یه جای عالی آوردم براتون. سلام و مجدد عزیزان دل، روزتون بخیر، وقتتون بخیر، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. میدان بهارستان، قهوه‌خانه سنتی، ببینید که نمای زیبایی داره. بسیار عالی، بسیار عالی. بفرمایید چی داری؟ چیزی نداری که بفرما بذاری؟ عالی. سلام علیکم. ارادتمند. خیلی آقایی. به به اولاغ عزیز. از آقا پیپ رو نگاه. از آقا بفرما پیپ. مرد زحمتکش. میبینید بچه ها، مرد زحمتکش. یه قهوه خانه داخل بینیم نکنه چیزی داشته باشه. داخل اداریه، داخل اداریه بچه. خب این از این عزیزان دل. اینجا یه محیط خوبی بود که سر راه گفتم اینجا بگیرم. اینجا مؤسسه خیریه است، خیلی زیبا بود، گفتم شما به اشتراک بذارم. به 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 به. اداریه، داخلش چیزی نیست. خیابان صفی علی شاه. آره فعلا اینو داشته باشی بچه. یه ساعت دیگه رو من دیدم، خیلی قشنگ، تا همون پایین‌تر از موزه نقاشی، خیلی قشنگه. ببینید من متاسفانه بازدید ندارم، نکنید عالیه. ببینید خیلی قشنگه، اصلا معرکه اصلا ازش بسته است. اون زمان قدیمه، اصلا قشنگه. خیابان ولیخانی منطقه 12. اینجا هم یه جای زیباییه واقعا. اینجا قانون نایداره. این همه خونه هست، ایراست ببینید چقدر قشنگه. ببینید اینجا از شوش هم بدتره. هر 10 ثانیه یه موتور میاد، مجبور میشم قطع. چه خونه های خدا، خونه های قدیمی انرژی خاصی داره. قدمتش بالای 70-80 ساله. چهارراه قلی‌آباد. اینم نمایی از پشت خونه، چقدر قشنگه. برم جلوتر بینم. چقدر زیباست، نمیذارن که. خب ادامه مسیر رو میریم. خونه قدیمی خدا، ببینید چند سال میشه، خیلی قدیمیه. خونه رو نگاه بچه ها، خیلی قدیمیه، خیلی هم شیک. ظاهرش نگاه خونه است.
خب ادامه مسیر میدیم برای موزه. چه کوچه زیبایی، آدم لذت میبره. عزیزان دل، اینجا چهارراه هدایت، خیلی جای باصفایی بود، اما بیشتر موتوری هم خاطر موتور من استاپ میکردم، این مردم نمیتونم. حالا میریم به سمت موزه نقاشی. نه این موزه نقاشی رسیدیم بچه ها، خیلی هم عالی. بسم الله الرحمن الرحیم. موزه نقاشی بچه ها خیلی خوشگل. بریم تو بینیم. اما اولتش یه فیلم بگیریم. خیلی عالی، خیلی عالی. چقدر قشنگه خدا. میگم بچه باید توی محیط باشید، خیلی قشنگ. موزه نقاشی چقدر زیباست. به به. یه خونه ویلایی اینجوری داشته باشی، جای ساکت، نه اینجا که هر 5 ثانیه‌اش یه موتورسیکلت اینجا رد میشه. الان موتور رو دم ماشینه اینجا، نمیشه چیز کرد. بریم تو بچه ها ببینیم چه خبره. پیشی هم داره اینجا. منم سلام علیکم. احمد شاه. این کیه؟ نوه علی شاه. سلام. اینم قدیمی ها. عرض ادب. به به به. حالا بریم طبقه بالا، ببینیم اون بالا چه خبره. ایشون کی هستن؟ چه افعی هم اومده. بوی حلوا میاد. به به به. سلام گلای عزیز. طبیعیه؟ مصنوعیه بابا. خب اینم از این بچه ها. ببینید یه حلوا میاد. منم که عاشق حلوا. این نقاشیه که هر که علاقه داره به نقاشی تشریف بیاره.
چقدر خوشگله این صندلی، چقدر خوشگله. سلام علیکم. چی نوشته اینجا؟ چیز خاصی اطلاعات نداره. خب این چیه؟ اطلاعات نداده این زیر، فقط نوع نقاشی این چیزا رفته. این قدیمیه دیگه، مال چند سال میشه معلوم نیست. خب بچه اینم از امروز ما. بچه نگاه کن، نگاه کن، نگاه کن. ای جان، ای جانم، دیدی؟ خب بچه این آخرش من شما به نمایش بزنم. این ستونه چه جای بسیار لذت بخش، عالی. خب کسایی که میخوان تشریف بیارن، خیابان سعدی، خیابان برادران شهید قائدی، هدایت سابق، خیابان تونکابون. شماره تلفنش 75 26 777. آره اینم خب اینم تصاویر آخر رو میگیریم و از خدمتتون مرخص میشیم. ان شاءالله تشریف بیارید، موفق و مایت باشید. در پناه خداحافظ.